سلام، امیدوارم که خوب باشید. اولین لوکیشن برای عکاسی این خونه قدیمی 50 ساله است که خب اینجا شخصیه و برای ورود باید منتظر بمونید و اجازه ورود بگیرید. طبق گفته صاحب خونه توریست های زیادی هم اینجا عکس گرفتند، اما ورود به محیط داخلی خونه ممنوعه. این خونه در کوچه 24 لطفی خان زند در شهر شیراز هست. لطفاً کانال من رو سابسکرایب کنید تا بتونید ویدیوهای دیگه هم ببینید. خب وارد کوچه گالری معروف شدیم. خونه سرسبزی که دیدید همین خونه سرنبش کوچه است. ابتدای کوچه 24 لطفی خان زند نارنجستان قوام و خونه زینت‌الملک قرار داره که ویدیوهای این مکانهای تاریخی و زیبا رو میتونید در کانال تماشا کنید. دومین لوکیشن کوچه گالری هست که خیلی از شیرازی ها اینجا رو میشناسن و مجسمه های کوچیک و بزرگ از صورت انسان روی دیوارها ساخته شده. این هنرهای زیبا توسط آقای عادل یزدی انجام شده. ویدیو رو دوست داشتی همین الان این ویدیو رو لایک کن. سومین لوکیشن این کافه زیبا هست که فضای قدیمی و دلنشین داره.
و 4مین لوکیشن انتهای همین کوچه است و به کوچه فیلی ها